روغنی که گرفتید آیا روغن همچین ماریه؟ ببین اگه همچین ماری نباشه همچین روغنی وجود نداره آقایون. گفتم چون همتون بزرگوارید آقایون. آقا به سر یه دقیقه شلوغ نکن. این تنهایی نمیشه در بیارید چون سنگینه کمرش میشکنه. حالا با این آقا رفیق من در بیارم شما نوارت بذاره بخونه. آره نوارت بذاره بخونه. یه دونه روغن بی آقا بده سریع متن نکن. آقا به سر گلم نوکرت میشم. آها به سر گلم یه دقیقه صبر کن من ماره در بیارم دیگه. یا خدای علی. خب شرط بچه هایی که ردیف اولا بشینن. بچه هایی که ردیف اولا بشینن بذار پشتریا ببینم. آیا ببین آقا من نوکرتم من مهمانتم. 2 دقیقه صحبت نکن دیگه بفهمی چی میگی. آیون این الان راه میفته داداش. 2 دقیقه صبر کنید. حالا یه کمی آفتاب بهش بخوره این قطار راه بره شما تماشا کنید. ولی برادرها بچه عربا گفتم من 7-8 تازی مارا تو خونه زیرزمین خونه من هست. اینا زمانی جفتگیری میکنن یه جا مهره میندازن. گوش کنید پاکستانیا افغانیا میگن زهر مهره ولی ما ایرانیا چی میگیم؟ ما ایرانیا میگیم مهره مار.